is one person I have to thank. I would not be standing up here if it weren't for this person. I didn't grow up in a life of privilege. I grew up in a very rough neighborhood in East Los Angeles, and this woman drove me 3 hours a day to a different school to show me a different opportunity. It's her birthday today. Mom, happy birthday. I love you very much. از زندگی در محله‌های فقیرنشین لس آنجلس تا بالا رفتن از پله‌های سالن تئاتر دالبی محل برگزاری مراسم اسکار. لئوناردو دیکاپریو از کودکی در محله‌هایی پر از جرم و جنایت بزرگ شد و پدر و مادرش وقتی که اون فقط 1 سالش بود از هم جدا شدن. ولی اونها تمام تلاششون رو کردن تا لئوناردو به خاطر این جدایی احساس ناراحتی نکنه. دیکاپریو که در ابتدا برای نقش‌های رمانتیک انتخاب می‌شد، اما با استعدادی که از خودش نشون داد به همه ثابت کرد که در هر ژانری میتونه بدرخشه. ولی چیزی که باعث شد لئوناردو به این سطح از موفقیت برسه این بود که اون از پدر و مادرش یاد گرفته بود که تمام رویاها رو میشه به دست آورد. چرا دیکاپریو به دختران زیر 25 سال علاقه داره؟ ماجرای برهنه شدن کیت وینسلت در مقابل چشمان لئوناردو چی بود؟ و رابرت دنیرو چه تأثیری در حرفه بازیگری اون گذاشت؟ Oh, man, good boy. سلام رفقا، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قرار بریم سراغ دیکاپریو دوست داشتنی. یعنی دیکاپریو که خودتون میدونید چه بازیگر فوق‌العاده‌ایه، لازم نیست من بیشتر از این در موردش توضیح بدم، ولی تو این ویدیو قرار بریم سراغ بیوگرافیش، ببینیم چه مسیری رو طی کرده تا به این سطح از شهرت و محبوبیت رسیده. لایک، کامنت حمایتی و سابسکرایب فراموش نشه. بریم ویدیو رو شروع کنیم. سال 2016 هالیوود، تئاتر دالبی، مراسم اسکار. جولیان مور برنده رو اعلام میکنه. And the Oscar goes to Leonardo DiCaprio. جمعیت اون رو تشویق میکنن و چند دقیقه بعد توییتر رکورد تعداد توییت های مربوط به اسکار رو ثبت کرد، در حالی که مردم به خاطر این اتفاق در خیابون ها شروع به جشن گرفتن کردن. چطور یک پسر بچه که به سختی نقشی رو به اون میدادن برنده جایزه اسکار شد؟ برای اینکه جواب این سوال رو بدیم باید به ابتدای سفر اون برگردیم. سال 1974 لئوناردو ویلهلم دیکاپریو در لس آنجلس کالیفرنیا به دنیا اومد. پدرش جورج ریشه ایتالیایی آلمانی داشت و نویسنده کتاب‌های کامیک بود و مادرش ارملین منشی وکلای حقوقی بود و اصالتی آلمانی داشت. علت اینکه پدر و مادر اون اسمش رو لئوناردو گذاشتن این بود که مادرش در دوره بارداری هنگام تماشای نقاشی لئوناردو داوینچی در موزه اوفیزی در فلورانس ایتالیا بود که برای نخستین بار لگدهای لئوناردو رو در شکم خودش احساس کرد و تصمیم گرفت اسم پسرش رو لئوناردو بذاره و پدرمون با کمال میل این ایده رو قبول کرد چون یکی از سرگرمی‌های اون نقاشی بود. دیکاپریو گفته بود من فقیرانه در محله‌ای که پر از فحشا، مواد مخدر و جنایت بود بزرگ شدم. خودم هم چند بار به سرم زد تا به سمت مصرف هروئین برم. من خیلی کتک خوردم و مردمی رو می‌دیدم که در کوچه‌ها رابطه جنسی داشتن و با چشمان خودم دیدم که مواد مخدر با مردم چیکار میکنه.
و به لطف همین تجربه ها بود که لئو بعداً اعتراف کرد که هیچ کدوم از وسوسه های هالیوود نتونست اون رو فریب بده. ازدواج والدین دیکاپریو خیلی طولانی نبود و ارملین و جورج هنگامی که دیکاپریو 1 ساله بود پس از اینکه پدرش عاشق زن دیگه‌ای شده از خونه رفت طلاق گرفتن. اما ستاره آینده رابطه خوبی با پدرش داشت. ارملین به اون زبانهای خارجی رو یاد میداد و پدرش دنیای هنر رو به لئوناردو نشون میداد و هر از گاهی اون رو با خودش پیش هنرمندهای دیگه میبرد. لئو در دوران مدرسه همیشه تقلب میکرد و در خونه حوصله مشق نوشتن نداشت و در امتحانات سعی میکرد در کنار باهوشترین فرد کلاس بشینه. ارملین روزهای سختی رو سپری کرد. شوهر اون قادر به کسب درآمد نبود و نمیتونست نفقه رو پرداخت کنه. در ابتدا مادرش مجبور شد اون رو در مهد کودک بذاره، اما بعدها کارش رو رها کرد و از پسر خودش و بچه‌های همسایه پرستاری میکرد. دیکاپریو در مصاحبه‌ای گفت که پدر و مادرش هر کاری که میتونستن انجام دادن تا اون به خاطر این جدایی احساس ناراحتی نکنه. عشق به بازیگری در لئوناردو از اولین سالهای زندگیش نمایان بود. لئو کوچولو عاشق صحنه‌ها بود. آواز میخوند، میرقصید و همیشه چیزی برای تقلید کردن داشت. اون به بازی کردن در نقش شخصیت‌ها علاقه زیادی داشت و از دیدن واکنش مردم نسبت به بازی خودش لذت می‌برد. Rendezvous with Evan Titanic. Okay, we all clear. Now Jim, all the boats here, not to the side. اون خیلی زود متوجه شد که میتونه هر چیزی رو به دست بیاره، فقط به خاطر اینکه اون آدم بامزه‌ایه. لئو در گفتگویی میگه من عاشق تقلید از مردم بودم. دوست داشتم با پدر و مادرم شوخی کنم و شخصیت‌های مختلف خلق کنم. I do these Jack Nicholson. به گفته دیکاپریو علاقه اون به اجرا از 2 سالگی آغاز شد، زمانی که در یک جشنواره به روی صحنه رفت و به صورت خودجوش رقصید که با واکنش مثبت تماشاچیان روبرو شد. همچنین زمانی که آدام برادر ناتنیش به خاطر بازی در یک آگهی پول خیلی خوبی به دست آورد، آقای دیکاپریو انگیزه بیشتری پیدا کرد که وارد حرفه بازیگری بشه. دیکاپریو در مصاحبه‌ای گفته که نخستین حضور تلویزیونی اون در 5 سالگی بود که در مجموعه کودکانه رامپر روم شرکت کرد. اون اینقدر از این اتفاق خوشحال بود که شروع به دویدن از صحنه کرد و دوربین‌ها رو لمس می‌کرد و کنترل خودش رو از دست داده بود و به دلیل ایجاد اختلال از نمایش اخراج شد. پدرش اون رو در سن 13 سالگی برای تماشای فیلم فرار نیمه شب با بازی رابرت دنیرو به سینما برده بود. در حین تماشای فیلم پدرش با اشاره به دنیرو به پسرش لئوناردو گفت واقعا میخوای بازیگر بشی و وارد این حرفه بشی؟ اگه میخوای بفهمی که بازیگری یعنی چی، اون مرد رو روی پرده تماشا کن. در 14 سالگی اون در چندین آگهی تبلیغاتی برای ماشین‌های اسباب‌بازی مچ باکس حضور پیدا کرد و اون رو نخستین نقش خودش میدونست. دیکاپریو همچنین در تبلیغات اپل جکس، آدامس بابلیام، اتومبیل‌های هوندا و سوزوکی هم بازی کرد. This is a loud thumping tube pumping boombox. Both are known for blast. در همون زمان این پسر زیبا به رقص علاقه زیادی داشت و زمانی که با مادر بزرگش در آلمان زندگی میکرد در یک مسابقه رقص شرکت کرد و نفر دوم شد. دیکاپریو در ابتدای کارش برای پیدا کردن مدیر برنامه با مشکل مواجه بودش و زمانی هم که یک مدیر برنامه پیدا کرد ایشون اولین پیشنهادی که داد این بود که اسمتو به لنی ویلیامز تغییر بده تا برای مخاطبان آمریکایی جذابیت بیشتری داشته باشه. اما آقای دیکاپریو از انجام این کار خودداری کرد. دیکاپریو با مدت 1.5 سال بیکار بود، هرچند که تست‌های بازیگری زیادی انجام میداد. لئو وقتی موفقیت رو دور از دسترس میدید قصد داشت بازیگری رو کنار بذاره، اما پدرش اون رو متقاعد کرد تا استقامت داشته باشه. تا اوایل دهه 1990 دیکاپریو به طور منظم در تلویزیون به بازیگری پرداخت و در سریال سانتا باربارا و دنیو لاسی بازی کرد. Your parents are gonna get you something to wear. Trust me. I know parents have 2 of them at home.
در همین سال 1990 دیکاپریو در مجموعه تلویزیونی پدر و مادری به ایفای نقش پرداخت که بر اساس فیلمی کمدی به همین نام ساخته شده بود که واکین فینیکس هم در اون فیلم بازی کرده بود و لئوناردو برای آماده شدن برای این سریال بازی واکین فینیکس در فیلم رو مورد بررسی قرار داد. دردهای رشد سریال دیگه‌ای بود که برای چندین سال در تلویزیون پخش شد. تلاش‌های دیکاپریو باعث شده بود که در همین سال اون برای بازی در سانتا باربارا و سریال پدر و مادری 2 نامزدی در مراسم جوانان فیلم به دست بیاره. در این زمان او یکی از شرکت کنندگان برنامه بازی کودکانه فان هاوس بود. دیکاپریو نخستین نقش سینمایی خودش رو در سال 1991 در فیلم مخلوقات 3 بازی کرد. دیکاپریو گفته که ترجیح میده مخلوقات 3 رو به یاد نیاره و اون رو احتمالاً یکی از بدترین فیلم‌های خودش میدونه. در سال 1992 رابرت دنیرو از بین 400 بازیگر جوان لئوناردو رو برای بازی در فیلم زندگی این پسر انتخاب کرد. این فیلم که در سال 1993 اکران شد داستان جوانی به نام توبی رو دنبال میکنه که با ازدواج مادرش با فردی بدرفتار با بازی رابرت دنیرو زندگیش نابود میشه. Was it empty? Huh? Was it empty? Yes! نکته مهم این بود که توبی مگوایر و لئوناردو که از قبل با هم دوست بودن برای این نقش تست دادن، اما دیکاپریو در تست بسیار عملکرد خوبی داشت و این نقش رو به دست آورد. اما دیکاپریو رفیق قدیمیش رو از یاد نبرد و از کارگردان خواست تا توبی رو برای نقش مکمل انتخاب کنه. دیکاپریو درباره بازی کردن در کنار دنیرو گفته بود: من همه جزئیات رو به خاطر دارم. همه چیز برای من تازگی داشت. تماشای رابرت دنیرو در سر صحنه و دیدن فداکاری اون یکی از تاثیرگذارترین تجربیات زندگی من بود. کیتون جونز کارگردان فیلم زندگی این پسر بعدها در مصاحبه‌ای گفته بود که کاملا مطمئن بوده که کسی رو بهتر از دیکاپریو برای این نقش پیدا نمی‌کنه، ولی نمیتونست این مسئله رو باور کنه. زندگی این پسر اولین فیلمی بود که نگاه‌ها رو به سمت دیکاپریو جلب کرد و این پسر متوجه شد که حضور در برنامه‌های تلویزیونی و تبلیغات رویای اون نیست. علیرغم اینکه دیکاپریو در زمان تولید فیلم زندگی این پسر کاملا جوان بود، اما تونسته توانایی قابل توجهی برای رهبری یک اثر سینمایی رو از خودش نشون بده. در سال 1992 اون نقش کوچیکی در فیلم پویزن آیوی رو بر عهده گرفت که حتی شخصیت اون اسمی هم نداشت. در همین دوران اون و مادرش از فقیرترین محله لس آنجلس به جای بهتری نقل مکان کردن و لئو مجبور شد مدرسه‌اش رو تغییر بده و در مدرسه جدیدش نقش‌هایی رو در تولیدات مدرسه‌ای بازی کنه. اما به خاطر مشغله‌های کاری مجبور شد اجراهای آماتور مدرسه رو کنار بذاره. در همین سال 1993 دیکاپریو با جانی دپ همبازی شد و در فیلم چه چیزی گیلبرت گریپ رو آزار میدهد بازی کرد. این فیلم داستان مردی به نام گیلبرت رو دنبال میکنه که سعی داره از برادر کوچکترش آرنی که یک معلول ذهنی هستش مراقبت کنه. 6 days in my party and I'm coming teen. I'm 18 and you're not invited. Arnie, don't be rude. Oh, it's okay. He's just being honest. I don't mind. نقش آفرینی در این اثر سینمایی یک موفقیت قابل توجه برای لئوناردو دیکاپریو بود. هالستروم کارگردان فیلم در ابتدا برای انتخاب لئو مردد بود، چون عقیده داشت دیکاپریو برای این نقش بیش از حد خوش قیافه است. لئوناردو برای بازی در این فیلم به تحقیق و مطالعه درباره کودکان معلول پرداخت و هر چیزی که درباره معلولان ذهنی بود رو مطالعه کرد و با خانواده این افراد دیدن کرد. دیکاپریو در مصاحبه بیان کرد اونها دیوونه نیستن، اونها فقط انسان‌های متفاوتی هستن. این فیلم موفقیتی هنری بود و دیکاپریو در 19 سالگی نامزد جایزه گلدن گلوب و اسکار شد، اما نتونست این جوایز رو به دست بیاره. خیلی ها این فیلم رو بهترین نقش آفرینی این هنرپیشه میدونستن، ولی به نظر شما بهترین نقش آفرینی لئوناردو دیکاپریو توی کدوم فیلم بوده؟ توی کامنت بنویسید.
در سال 1994 اون در فیلم کوتاه دفوت شوتینگ پارتی بازی کرد. در همین سال این بازیگر با بریجت هال رابطه برقرار کرد که میشه گفت اولین دوست دختر دیکاپریو در زمانی بود که اون در هالیوود شروع به کار کرد. این هنرپیشه در سال 1995 3 فیلم روی پرده سینما داشت. سریع و مرده یک فیلم وسترن بود به کارگردانی سم ریمی. دیکاپریو جوون در این اثر سینمایی نقش قانونشکن جوونی به نام بچه رو بازی میکنه که برای انتقام گرفتن از پدر بدرفتارش در یک دوئل شرکت میکنه. جالب بدونید زمانی که سونی پیکچرز در خصوص انتخاب دیکاپریو برای این فیلم تردید داشت، همبازی دیکاپریو در این فیلم یعنی شارون استون که این بازیگر رو برای نقش مناسب میدید، دستمزد دیکاپریو رو از جیب خودش پرداخت کرد. So damn fast I can wake up at the crack of dawn, rob 2 banks, a train and a stagecoach, shoot the tail feathers off a duck's ass at 300 feet. Still be back in bed before you wake up next to me. در همین سال 1995 اون در فیلم زندگی نامه‌ای خاطرات بسکتبال به کارگردانی اسکات کالورت به ایفای نقش پرداخت و نقش جیم کرول رو بازی کرد. داستان فیلم درباره دورانی پرفراز و نشیب از زندگی جیم کرول، نویسنده کتاب خاطرات بسکتبال جریان داره. در دوران دبیرستان اون علاقه زیادی به ورزش بسکتبال پیدا میکنه و دوست داره که یک روزی به یک ستاره تبدیل بشه. ولی مشکل بسیار مهم و خطرناکی به نام مواد مخدر در مقابل اون قرار میگیره. Mom, can you give me some money, please? Stop fucking around. I can't. Mom, give me some fucking money, please. What are you doing? I'm your son. I don't have any. Mom, don't fuck around like this. در ابتدا قرار بود ریور فینیکس برادر واکین فینیکس به جای دیکاپریو در این فیلم بازی کنه، اما قبل از فیلمبرداری این بازیگر به دلیل مصرف بیش از حد مواد مخدر جون خودش رو از دست میده. اون در مصاحبه‌ای درباره ریور فینیکس گفته بود هر بار که نقش پسری جوون بهم پیشنهاد میشد یاد ریور فینیکس میافتم. فقدان اون درد بزرگی برای سینماست. ریور قهرمان دوران کودکی من بود و همیشه دوست داشتم اون رو از نزدیک ملاقات کنم، ولی این اتفاق نیفتاد. جالب بدونید مارک والبرگ همبازی دیکاپریو در این فیلم علاقه زیادی داشت که این نقش رو به دست بیاره، اما دیکاپریو به کالورت کارگردان فیلم گفت که مارک والبرگ اصلاً برای این نقش مناسب نیست. این دو بازیگر در ابتدا با هم بر سر اینکه کدومشون بازیگر بهتری هستش رقابت میکردن، ولی کمی بعد دست از این کارشون برداشتن و با هم دوست شدن و همچنان رابطه خوبی با هم دارن. فیلم خاطرات بسکتبال رو میتونیم سکوی پرتاب بزرگی بدونیم که لئوناردو دیکاپریو رو به شهرت رسوند. نقش آفرینی اون در این فیلم اینقدر شگفت انگیز بود که منتقدین اعتقاد داشتن این یکی از 3 نقش آفرینی برتر این بازیگر محسوب میشه. سر صحنه فیلم خاطرات بسکتبال عاشقانه دیگه‌ای برای دیکاپریو شروع شد و با بریتنی دنیل وارد رابطه شد، اما این رابطه پس از فیلمبرداری به پایان رسید. ناومی کامپل جایگزین بریتنی شد، ولی این رابطه هم زیاد دوومی نداشت، اما این 2 نفر همچنان با هم دوست هستن و چند بار همدیگر رو ملاقات کردن. این هنرپیشه در همین سال 1995 در فیلم کسوف کامل که یک فیلم اروتیک بود به ایفای نقش پرداخت. این فیلم داستان پاول ورلین شاعر فرانسوی هستش که از شاعری جوون و با استعداد به نام آرتور دعوت میکنه تا به همراه اون و همسر باردارش در خونه پدرزنش زندگی بکنن، اما رفتار ناهنجار آرتور آرامش این خانواده رو برهم میزنه. در سال 1996 دیکاپریو در فیلم رومئو و جولیت به کارگردانی باز لورمن بازی کرد. لئوناردو با نقش آفرینی در یک فیلم عاشقانه و به تصویر کشیدن یکی از مهمترین داستان‌های عاشقانه تاریخ تونست استعداد بسیار بالای خودش رو در بازیگری به رخ اهالی سینما بکشه و همین فیلم یکی از مهمترین دلایل انتخاب اون برای نقش جک در فیلم تایتانیک به شمار میره. Shake the yoke of inauspicious stars from this world-wearied flesh. فیلم رومئو و جولیت در سال 1996 با اقتباسی از نمایشنامه بسیار معروف رومئو و جولیت به نویسندگی ویلیام شکسپیر با بودجه 15 میلیون دلاری تولید شد و فروش بسیار خوب 150 میلیون دلاری رو به نام خودش ثبت کرد.
داستان فیلم درباره همون نمایشنامه معروف ویلیام شکسپیر جریان داره و سعی میکنه نسخه مدرن شده از اون داستان محبوب رو به تصویر بکشه. با این حال به خاطر وفاداری کامل به داستان و دیالوگ‌های اصلی اون نمایشنامه تونست تحسین بسیاری از منتقدین و اهالی سینما رو به دست بیاره و از اون به عنوان یکی از بهترین اقتباس‌های ساخته شده درباره داستان رومئو و جولیت یاد میشه. The tender thing, it is too rough, too rude, too boisterous, and it pricks like thorn. If love be rough with you, be rough with love. دیکاپریو برای این فیلم برنده جایزه خرس نقره‌ای بهترین بازیگر مرد جشنواره برلین شد. در همین سال 1996 اون در درام خانوادگی اتاق ماروین به کارگردانی جری زاکس به ایفای نقش پرداخت و با هنرپیشه‌های بزرگی مثل رابرت دنیرو، میل استریپ و دایان کیتون همبازی شد. این فیلم داستان کشمکش‌های درونی خانواده‌ای رو بازگو می‌کنه که به طور اتفاقی بار دیگه در کنار هم جمع شدن و دیکاپریو نقش پسر جوانی رو بازی کرد که به آسایشگاه روانی فرستاده میشه. Now which of you handsome boys is in the mental institution? این آخرین نقش آفرینی دیکاپریو در نقش یک نوجوان بود و منتقدان لئوناردو با استعداد رو به خاطر بازی مقابل هنرپیشه‌های با سابقه ستایش کردند. به فیلمی رسیدیم که نه تنها یکی از بهترین فیلم‌های لئوناردو دیکاپریو محسوب میشه، بلکه یکی از بهترین فیلم‌های عاشقانه تاریخ سینماست و خیلی ها دیکاپریو رو تازه از این فیلم بود که شناختن. تایتانیک توسط جیمز کامرون کارگردانی شد و بودجه 200 میلیون دلاری داشت. این فیلم درباره شخصیت روز، دختری 17 ساله و ثروتمند جریان داره که مجبور به ازدواج با شخصی شده که به هیچ وجه علاقه‌ای به اون نداره و یک شب تصمیم میگیره خودش رو به دریا بندازه، ولی پسری فقیر و البته زیبا به نام جک اون رو از این تصمیم منصرف میکنه و همین موضوع باعث شکلگیری علاقه عمیقی بین جک و روز میشه. بازیگران بزرگی مثل براد پیت، مکالی کالکین، کریستیان بیل برای بازی در نقش جک تست دادن، اما در نهایت این نقش به لئوناردو دیکاپریو رسید. دیکاپریو مردی خوش‌تیپ، با استعداد، کاریزماتیک و فوق‌العاده محبوب بود که میتونست میلیون‌ها نفر رو به سینماها بکشونه و جیمز کامرون متوجه شد که زوج بهتری برای تایتانیک وجود نداره به جز دیکاپریو و کیت وینسلت. Watch closely. That's disgusting. در ابتدا دیکاپریو پیشنهاد بازی در این فیلم رو رد کرد، ولی پس از اصرار زیاد کامرون نهایتاً قانع شد که سر این پروژه حاضر بشه. فیلمبرداری بسیار سخت بود و بیش از 5 ماه طول کشید و کیت و لئو روزی 14 ساعت رو روی صحنه می‌گذروندن. یکی از معروف‌ترین صحنه‌های این فیلم صحنه برهنه شدن خانم کیت وینسلت در مقابل چشمان آقای دیکاپریو بود که علاوه بر ایشون گروه فیلمبرداری هم در اونجا حضور داشتن و کیت مجبور بود جلوی همه اونها لباسهاشو در بیاره. لئوناردو درباره این صحنه گفته بود اغلب اتفاق میفته که مهمترین صحنه‌ها رو در روزهای ابتدایی فیلمبرداری میکنن، زمانی که بازیگرا هنوز همدیگر رو به خوبی نمیشناسن. کیت واقعا عالی بود و اصلا خجالتی نبود. اون از من خواست آروم باشم و خیلی راحت جلوی من لباسشو در آورد و من انتظار چنین چیزی رو نداشتم. بنابراین نتیجه 1-0 به نفع اون شد. کامرون 6 ماه رو صرف مطالعه نقشه‌های کشتی کرد تا بتونه کشتی تایتانیک رو به واقعی‌ترین شکل ممکن به تصویر بکشه. سال‌هاست که این مسئله موضوع بحث طرفداران فیلم تایتانیک هستش که آیا جک هم میتونست در کنار خانم روز روی اون تکه چوب قرار بگیره یا نه. اما تنها واکنش جیمز کامرون به این صحبت‌ها این بود. در صفحه 147 فیلمنامه اومده که جک میمیره. به همین سادگی. کامرون در مصاحبه گفته بود اگر جک زنده میموند فیلم کاملا متفاوت میشد. به علاوه این فیلم درباره عشق، فداکاری و مرگه، بنابراین شخصیت اصلی باید میمرد. فیلم تایتانیک رکوردهای زیادی رو شکست. یکی از اونها مدت زمان اکران فیلم بود. تایتانیک 287 روز بر روی پرده‌های سینماها به نمایش درآمد. این فیلم در نهایت بیش از 2 میلیارد دلار فروش کرد و پرفروشترین فیلم اون زمان شد.
تایتانیک در مراسم اسکار نامزد 11 جایزه شد، اما دیکاپریو برای بازی در این فیلم حتی نامزد اسکار هم نشد، ولی در مراسم گلدن گلوب اون اولین جایزه مهم خودش رو به دست آورد و برنده جایزه گلدن گلوب بهترین بازیگر درام شد. نقش جک دیکاپریو رو تبدیل به یک ابرستاره کرد و خیلی از زنها و دخترهای جوان علاقه زیادی به اون داشتن. لئو شهرت جهانی به دست آورد و در سال 1997 و 1998 در مجله پیپل به عنوان یکی از زیباترین افراد انتخاب شد. دیکاپریو در سال 2000 گفت دیگه به اون شهرت دست پیدا نخواهم کرد و انتظار مجددش رو هم ندارم. چیزی نیست که حالا دیگه به دنبالش باشم. لئو در اون زمان تصمیم گرفت در انتخاب فیلمهاش وسواس بیشتری به خرج بده و به دنبال نقش‌هایی باشه که خودش به اونها علاقه داشته باشه. کیت وینسلت دوستی خودش با لئوناردو رو یکی از دوستی‌های نادر هالیوودی توصیف میکنه که احساس میکنه از داشتن اون بسیار خوشبخته. کیت که در زمان ساخت فیلم تایتانیک فقط 21 سال سن داشت و نسبتاً ناشناخته بود، اولین کسیه که اعتراف کرد که در ابتدا نگران همکاری با لئو بود. پیش از هر چیزی با خودم فکر میکردم کار سختیه، چون اگه واقعا به اون علاقه‌مند میشدم و خیال پردازی میکردم چه اتفاقی میافتاد؟ و واقعا فکر میکردم که این اتفاق میفته چون بسیار جذاب و زیباست. با این حال کمی بعد از آشنایی با لئو که در اون زمان 22 ساله بود، کیت متوجه شد که اونها بیشتر شبیه خواهر و برادر هستن. کیت در مصاحبه عنوان کرده بود من و لئو در تایتانیک حدود 7 ماه کار سنگین داشتیم. هر دو خیلی جوان بودیم و خوشبختانه هیچ وقت برای رابطه خارج از رفاقت علاقه و اشتیاقی به هم نداشتیم و این یک چیز خوب بود. کیت بارها به تحسین لئوناردو دیکاپریو پرداخته و دوست قدیمیش رو فردی با وفا و قابل اعتماد توصیف کرده. اونها بیش از 20 ساله که دوستی مستحکم و با دوام خودشون رو حفظ کردن. در این سالها دیکاپریو چند سالی بود که با کریستیان زنگ در ارتباط بود. این بازیگر مدتی هم با مدل معروف هلنا کریستنسن در رابطه بود که 6 سال ازش بزرگتر بود، اما این رابطه خیلی زود به پایان رسید. در همین سال اون در فیلم مردی با نقاب آهنین بازی کرد. در این فیلم دیکاپریو 2 نقش رو به طور همزمان بر عهده داشت، یک نقش منفی و یک نقش مثبت. اون نقش پادشاه لویی 14 و برادر دوقلوش فیلیپ رو بازی کرد. داستان این فیلم درباره یک توطئه درباری هستش. شاه آینده فرانسه در نوجوانی ربوده میشه و نقابی فلزی بر صورتش میزنن و زندانیش میکنن و برادر دوقلوش رو به عنوان لویی 14 بر تخت پادشاهی مینشونن. Execute him for distributing rotten food. And the next time there are rioters, shoot them. با اینکه این فیلم نقدهای منفی دریافت کرد، اما با بودجه 35 میلیون دلاریش تونست 180 میلیون دلار فروش کنه. در همین سال اون نقش کوتاهی در فیلم ستاره مشهور داشت که توسط وودی آلن کارگردانی شده بود. این فیلم داستان خبرنگاری هستش که سعی میکنه به افراد مشهور نزدیک بشه و بعد از جدایی از همسرش فرصتی براش ایجاد میشه تا با این افراد ملاقات کنه. سلبریتی با بودجه 12 میلیون دلاریش فقط 5 میلیون دلار فروش کرد و نقدهای متفاوتی به دست آورد. در سال 1998 دیکاپریو برای بازی در فیلم روانی آمریکایی انتخاب شد، اما اختلافات اون با الیور استون بر سر انتخاب کارگردان کارو به جاهای باریک کشید و در نهایت آقای دیکاپریو از این پروژه جدا شد و کریستیان بیل این نقش رو بازی کرد. در سال 2000 فیلم ساحل که یک فیلم ماجراجویی بود اکران شد. ساحل توسط دنی بویل کارگردانی شده بود و داستان ریچارد یک جوان آمریکایی رو به تصویر میکشه که به دنبال ماجراجویی در بانکوک هستش. اون فردی رو ملاقات میکنه که درباره یک جزیره مخفی، بکر و خالی از سکنه صحبت میکنه و ریچارد تصمیم میگیره به این جزیره سفر کنه. این فیلم بازگو کننده احساسات ما قبل از رسیدن به مقصدی رویایی است. ساحل با بودجه 50 میلیون دلاریش تونست 144 میلیون در گیشه فروش کنه، اما با نقدهای منفی منتقدان روبرو شد و دیکاپریو نامزد تمشک طلایی بدترین بازیگر مرد شد. نکته جالب اینجا بود که این فیلم به دلیل آسیب رسوندن به مکان فیلمبرداری در تایلند مورد انتقاد قرار گرفت و دیکاپریو تصمیم به بازسازی این منطقه کرد. در سال 2001 دیکاپریو در فیلم مستقل و سیاه سفید آلویدان بازی کرد و با توبی مگوایر رفیق قدیمیش هم بازی شد که این دو بازیگر هنوز از بازی در این فیلم احساس خوبی ندارن.
این فیلم داستان گروهی از جوانان لس آنجلس رو بازگو میکنه که هر روز در محل همیشگیشون جمع میشن تا با هم از بدبختی‌های زندگیشون صحبت کنن. جالب بدونید این دو بازیگر ادعا کردن که آلویدان یک کارگاه بازیگری بوده و اصلا قرار نبود تبدیل به یک فیلم بلند بشه. آلویدان هیچ فیلمنامه‌ای نداشت و قبل از به شهرت رسیدن دیکاپریو و در سال‌های 1995 تا 1996 ساخته شده بود و با بودجه $100,000 تونست نزدیک به 6,000 یورو فروش بکنه. در اون دوران دیکاپریو علاقه‌مند به فعالیت در زمینه مشکلات محیط زیست شد. در سال 1998 دیکاپریو در سن 24 سالگی بنیادی رو برای محافظت از بخش‌های دست نخورده زمین تأسیس کرد. دیکاپریو در این زمان رابطه‌هایی با امبر ولاتا، بیژو فیلیپس و اوا هرزیگووا برقرار کرد. اما هیچ کدوم از این دختران نتونستن جایگاه مهمی در زندگی لئو داشته باشند. در سال 2002 آقای دیکاپریو با یکی از بزرگترین کارگردان‌های تاریخ سینما یعنی آقای استیون اسپیلبرگ همکاری کرد و در فیلم اگه میتونی منو بگیر به ایفای نقش پرداخت. اگه میتونی منو بگیر داستان واقعی زندگی کلاهبرداری به نام فرانک ابیگنیل رو روایت میکنه که با سن کمش جعل اسناد کرده و خودش رو به عنوان خلبان، وکیل و حتی پزشک جا زده بود و تمام FBI به دنبال اون بودن. دیکاپریو در مقابل تام هنگس نقش تبهکاری رو ایفا میکنه که در حال فراره. Even has little payroll envelopes addressed to himself. Put it down. Drop it. Relax. You're late. All right? این فیلم یکی از نخستین فیلم‌هایی محسوب میشه که دیکاپریو رو در نقش یک کلاهبردار و خلافکار حرفه‌ای به تصویر میکشه و برخلاف نظر بسیاری از منتقدین سینما که قبل از اکران این فیلم عقیده داشتن دیکاپریو تنها برای نقش‌های رمانتیک مناسبه، این ستاره سینما نشون داد که توانایی بالایی در ایفای نقش‌های مختلف داره. این فیلم کارگردانی استیون اسپیلبرگ در 52 روز در 147 مکان مختلف فیلمبرداری شد و اون رو به پرمخاطره ترین فیلمی تبدیل کرد که دیکاپریو تا اون موقع تجربه کرده بود. این بازیگر زمانی اعتراف کرد که همبازیش تام هنگس رو الگوی خودش میدونسته و تام هنگس هم درباره دیکاپریو گفته بود این مرد فوق‌العاده با استعداده. اگه میتونی منو بگیر مورد تحسین منتقدان قرار گرفت و بازی دیکاپریو رو فریبنده، اشوه‌گر و گاهی غم‌انگیز توصیف کردند و دیکاپریو برای این اجرا سومین نامزدی گلدن گلوب خودش رو به دست آورد. Merry Christmas! How is it that we're always talking on Christmas, Paul? Every Christmas I'm talking to you! Put your shirt on, Frank. این فیلم 355 میلیون دلار فروش کرد و پس از تایتانیک دومین اکران پرفروش اون شد. این بازیگر همچنین در سال 2002 در فیلم دار و دسته های نیویورکی جلوی دوربین آقای اسکورسیزی رفت و با دنیل دی لوئیس همبازی شد. داستان فیلم درباره جنگ‌های بین آمریکایی‌های بومی و ایرلندی‌های مهاجر جریان داره که در سال‌های 1840 تا 1860 در شهر نیویورک بارها با یکدیگه درگیر شدند و تلفات زیادی دادند. پسری به نام آمستردام بعد از 16 سال پا به آمریکا میذاره تا انتقام پدرش رو بگیره. در فیلم دار و دسته های نیویورکی گهگاه به نظر میرسه که لئوناردو دیکاپریو در حال درس گرفتن از دنیل دی لوئیس هستش، اما در بیشتر موارد دیکاپریو تونسته به خوبی از عهده نقش آفرینی در کنار این بازیگر توانا و افسانه‌ای بر بیاد. نکته جالب اینجا بود که رابرت دنیرو یک دهه قبل از نمایش فیلم دار و دسته های نیویورکی با اسکورسیزی در مورد استعداد دیکاپریو صحبت کرده بود. اسکورسیزی در گفتگویی با ددلاین بیان میکنه بعد از فیلم رفقای خوب رابرت دنیرو فیلم زندگی این پسر رو کار کرد. داشتیم پای تلفن صحبت میکردیم. اون بهم گفت دارم با این پسر جوان کار میکنم. روزی باید با اون کار کنی. این اولین بار بود که میشنیدم رابرت کسی رو به من پیشنهاد میکنه. اون گفت این بچه واقعا خوبه. دار و دسته های نیویورکی نامزد 10 جایزه اسکار و 2 جایزه گلدن گلوب شد. این فیلم با بودجه 100 میلیون دلاریش تونست 193 میلیون دلار فروش کنه و بازخورد مثبتی هم منتقدان دریافت کرد. دیکاپریو در پاسخ به سوالی درباره تفاوت‌های اسکورسیزی و اسپیلبرگ میگه همه این سوال رو از من میپرسن. تفاوت این دو کارگردان رو نمیدونم ولی اسپیلبرگ تنها کارگردانی بود که به اندازه اسکورسیزی سینما رو میفهمه. در سال 2004 دیکاپریو کمپانی فیلمسازی اپین وی پروداکشنز رو تأسیس کرد
که فیلم‌هایی که توسط این کمپانی ساخته شد نامزد دریافت جوایز گوناگونی شدند. در سال 2004 دیکاپریو دوباره با آقای اسکورسیزی همکاری کرد و در فیلم هوانورد به ایفای نقش پرداخت که این فیلم در کمپانی دیکاپریو ساخته شده بود. هوانورد یک فیلم بیوگرافی بود که داستان فردی پرآوازه رو به تصویر می‌کشید که احتمالاً نمیتونیم بازیگر دیگه‌ای رو در نقش اون تصور بکنیم. فیلم هوانورد روایتگر داستان زندگی هاوارد هیوز، کارگردان، تهیه کننده سینما و یک هوانورد و خلبان ماهر بود. اون در دهه 30 و 40 میلادی به عنوان ثروتمندترین فرد دنیا شناخته میشد که دچار یک مشکل روحی به نام اختلال وسواسی جبری شده بود. اون به دلیل همین اختلال به طور مدام قصد داشت رکوردهای مختلف سرعت پرواز رو بشکنه و به همین خاطر خودش رو در دل مشکلاتی قرار میداد که گاهن برای اون خطرناک تلقی میشد. جالب بدونید که خود دیکاپریو هم از دوران کودکی به این بیماری دچار بود و کاملا تونست با این شخصیت همزاد پنداری کنه و بعدها تونست بر این بیماری روانی غلبه کنه. دیکاپریو با بازی در نقش شخصیت هاوارد هیوز به خوبی تونست زندگی این مرد موفق رو به مخاطبان سینما نشون بده. I need to sleep. I should drink something first. هوانورد به یک موفقیت هنری و تجاری دست پیدا کرد. دیکاپریو برای بازی در این فیلم نامزد جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول مرد شد که نتونست این جایزه رو به دست بیاره، اما این هنرپیشه تونست جایزه گلدن گلوب رو به دست بیاره. این فیلم در گیشه هم عملکرد خوبی داشت و تونست 213 میلیون دلار فروش کنه. لئوناردو در سال 1999 با مدل 20 ساله برزیلی ژیزل بونشن در رابطه بود و طبق شنیده‌ها طی سفری به ایتالیا از این مدل خواستگاری کرد و یک حلقه الماس به اون داد. در سال 2004 مجله پیپل لئوناردو و ژیزل رو زیباترین زوج معرفی کرد، اما در سال 2005 داستان عشق این دو نفر به طور غیرمنتظره‌ای به پایان رسید. ژیزل بعد از جدایی موهای خودش رو تراشید که خیلی زود از این کارش پشیمون شد. این جدایی باعث نابودی این دختر شد، ولی بعدها اعتراف کرد که از کار خودش پشیمون نیست. در سال 2006 دیکاپریو برای بار سوم با مارتین اسکورسیزی همکاری کرد و در فیلم رفتگان به ایفای نقش پرداخت. در این فیلم دیکاپریو نقش یک مأمور مخفی FBI رو داره که در بین خلافکارهای شهر بوستون زندگی میکنه. I'm fucking high. I must be high. I would never say what you thought I said. Fuck! Now, what the fuck did you just fucking say? لئوناردو دیکاپریو اولین کسی بود که در پروژه رفتگان به اسکورسیزی پیوست، چون قبل از این پروژه هم در دار و دسته های نیویورکی و هوانورد با اسکورسیزی همکاری کرده بود. اما مسئله‌ای که دیکاپریو از همون ابتدا راجع به اون مطمئن نبود بازی در نقش بیلی کاستیگان یا کالین سالیوان بود. اما این اسکورسیزی بود که در نهایت تصمیم گرفت نقش بیلی برای دیکاپریو بهتره. در کنار بازی بی‌نظیر دیکاپریو در این فیلم نباید از ایفای نقش بسیار خوب و برجسته جک نیکلسون غافل بشیم. جالب بدونید در صحنه‌ای که جک نیکلسون در سکانسی با شخصیت لئوناردو دیکاپریو روبرو میشه، بدون برنامه قبلی یک اسلحه واقعی رو بیرون میکشه و به طرف دیکاپریو میگیره، چیزی که نه دیکاپریو انتظارش رو داشت و نه اسکورسیزی کارگردان فیلم. به همین خاطر ترسی که از لئو در فیلم شاهد هستیم کاملا واقعیه. لئوناردو دیکاپریو در مصاحبه‌ای توضیحات جالبی درباره ایفای نقش جک نیکلسون در این فیلم داد و گفت فیلمنامه رو فراموش کنید. در هر لحظه از مراحل فیلمبرداری توسط جک نیکلسون غافلگیر می‌شدیم. ما نمیدونستیم قراره با چه دیالوگ یا حرکتی از جانب اون روبرو بشیم و فکر میکنم همین موضوع باعث شد تا اتمسفر سنگین فیلم خیلی خوب به تصویر کشیده بشه. هر لحظه از نقش‌آفرینی اون مثل یک کلاس درس بازیگری بود. Point I'm making here is, Bill, I got this rat, this gnawing, key-eating fucking rat. بودجه این فیلم 90 میلیون بود که حدود 50 میلیونش دستمزد بازیگران این فیلم بود. دیکاپریو قبل از شروع مراحل فیلمبرداری به بوستون رفت و در ملاقاتی با افراد وابسته به گروه‌های مافیایی با اونها از نزدیک آشنا شد. این فیلم در مراسم اسکار سال 2006 تونست جایزه بهترین فیلم سال، بهترین کارگردانی، بهترین تدوین و بهترین فیلمنامه اقتباسی رو کسب کنه. Thank you, Rick. Thank you. در همین سال 2006 دیکاپریو فیلم الماس خونین که یک تریلر ماجراجویانه بود رو روی پرده سینما داشت.
این فیلم به موضوع تجارت غیرقانونی الماس‌های خونین در جنگ داخلی سیرالئون توسط گروه‌های شورشی می‌پردازه. در الماس خونین دیکاپریو نقش قاچاقچی الماس رو بازی کرد. اون برای آماده شدن 6 ماه رو در آفریقا گذروند. استتار رو از افراد شاغل در ارتش آفریقای جنوبی آموخت و با مردم این کشور در تعامل بود تا لهجه خودش رو بهتر بکنه. این فیلم نقدهای عموما مطلوبی داشت و دیکاپریو به خاطر لهجه آفریقای جنوبیش که تقلید اون بسیار سخت بود مورد توجه قرار گرفت. اما بعضی‌ها لهجه اون رو مسخره می‌کردن و برای همین دیکاپریو در لیست بدترین لهجه‌ها قرار گرفت. لئوناردو در فیلم الماس خونی به فعالیت‌های بشردوستانش ادامه داد و شروع به جمع‌آوری کمک‌های مالی برای معلولان و یتیمان آفریقایی کرد. کشوری که مردمانش سالها درگیر رنج‌های زیادی بودند. دیکاپریو برای الماس خونی نامزد جایزه اسکار و گلدن گلوب شد. در سال 2006 لئو در یک مهمونی با شریک جدید زندگیش آشنا شد. بار رافائلی یک مدل اسرائیلی بود که فقط 20 سال سن داشت و دیکاپریو 31 ساله بود و این رابطه 6 سال طول کشید. لئو و بار سعی کردن رابطهشون رو مخفی نگه دارن و به ندرت در جاهای عمومی ظاهر می شدن و این رابطه در نهایت در سال 2011 به پایان رسید. در اون دوران دیکاپریو شروع به برقراری روابط کوتاه مدت کرد. بلیک لایولی، ارین هترتن، تونی گارن، کلی رورباخ و نینا آگدل دخترهایی بودند که لئو برای مدتی با اونها در رابطه بود. در سال 2007 دیکاپریو راوی و نویسندگی مشترک مستند 11مین ساعت بود که این مستند درباره وضعیت محیط زیست بود. در سال 2008 اون در فیلم جاسوسی یک مشت دروغ بازی کرد و با راسل کرو و گلشیفته فرانی هم بازی شد. اون نقش یکی از 3 مأموری رو بازی کرد که با یک سازمان تروریستی در خاورمیانه مبارزه می‌کردند. به نظر دیکاپریو این فیلم بازگشتی به فیلم‌های سیاسی دهه 1970 بود. منتقدان نقدهای متفاوتی روی این فیلم داشتن و یک مشت دروغ با بودجه 67 میلیون دلاریش تونست 118 میلیون دلار فروش کنه. در همین سال دیکاپریو و کیت وینسلت دوباره با همدیگه همبازی شدن و در فیلم جاده انقلابی به نقش آفرینی پرداختن. این فیلم توسط سم مندز همسر اون روزهای کیت وینسلت ساخته شده بود و داستانش درباره زوج متأهلی هستش که تصمیم میگیرن برای فرار از دست روزمرگی به پاریس نقل مکان کنن. اما این مهاجرت تغییراتی رو در زندگی اونها ایجاد نمیکنه و مشکلاتشون روز به روز بزرگتر میشه. این فیلم یه جورایی سالهای بعد جک و روز در فیلم تایتانیک هستش. البته اگه هر دوی اونها نجات پیدا میکردن. I can't be bothered. You're not worth the trouble it would take to hit you. You're not worth the powder it would take to blow you up. You are an empty, hollow shell of a woman. دیکاپریو و وینسلت در حین آماده سازی مدتی رو با هم سپری کردن تا بتونن نقششون رو به بهترین شکل ایفا کنن. لئو درباره این فیلم در مصاحبه‌ای گفته بود: ما به شدت به دنبال این بودیم که دوباره با هم همبازی بشیم و واقعا طبیعی بود. اون رفیق منه. لئوناردو دیکاپریو در مورد فیلمبرداری صحنه‌های دشوار با کیت در گفتگویی بیان کرد: ما با همدیگه میتونیم مرزها رو کنار بزنیم. ما از این واقعیت که در این سالها دوستان خوبی بودیم به نفع خودمون استفاده کردیم. قطعاً سطحی از راحتی بین ما وجود داره و به عنوان بازیگر یکدیگر رو به چالش میکشیدیم. نکته مهم اینجا بود که کیت وینسلت اعتراف کرد که فیلمبرداری صحنه‌های رابطه جنسی با لئو در مقابل شوهرش براش اصلاً راحت نبود. اون گفت: اینکه شوهرم اونجا حضور داشت کمی عجیب بود. هر چقدر هم که این اتفاق احساس ناخوشایندی برای کیت داشته، لئو معتقد بود که اون یک حرفه‌ای به تمام عیاره. با اینکه این فیلم در مراسم اسکار نادیده گرفته شد، ولی کیت وینسلت برنده جایزه گلدن گلوب شد و آقای دیکاپریو نامزد جایزه گلدن گلوب شد. کیت وینسلت در سخنرانی خودش هنگام دریافت جایزه به علاقش به لئو اشاره کرد و گفت: Leo, I'm so happy I can stand here and tell you how much I love you and how much I've loved you for 13 years. کیت بعدها در مصاحبه‌ای گفت: من و لئو برای چیز برنامه‌ریزی نکردیم، اما مثل همیشه دوست دارم روزی دوباره با اون کار کنم. جاده انقلابی با بودجه 35 میلیون دلاریش تونست 77 میلیون دلار فروش کنه.
دیکاپریو در سال 2010 برای بار 4م جلوی دوربین اسکورسیزی رفت و در فیلم جزیره شاتر که یک تریلر روانشناختی بود نقش آفرینی کرد. مارتین اسکورسیزی داستان این فیلم رو از یک رمان ترسناک اقتباس کرده و برای نقش اصلی داستان در اولین قدم به سراغ دیکاپریو رفت که خوشبختانه این همکاری منجر به ساخت فیلم بسیار زیبای شاتر آیلند شد. در این فیلم دیکاپریو نقش مارشال امریکایی تدی دنیلز رو بازی میکنه که در کنار همکار خودش برای تحقیق به جزیره دورافتاده میرن. تدی در ابتدای داستان یک کارآگاه کارکشه است، ولی با گذشت زمان و مواجهه با پیچش‌های داستانی بسیار جذاب متوجه میشیم که اون در بین واقعیت و خیال گیر کرده. همین موضوع باعث میشه تا داستان فوق‌العاده جذاب و گیرای این فیلم شکل بگیره و با یکی از فیلم‌های معمایی و مرموز فوق‌العاده در تاریخ سینما روبرو بشیم. It's just water. It's a lot of water. جزیره شاتر از اون فیلم‌هاییه که برای اینکه بتونید اون جزئیات ریز و درشتش رو خیلی خوب متوجه بشید باید بارها اون رو تماشا کنید. شاتر آیلند نخستین همکاری بین لئوناردو دیکاپریو و مارتین اسکورسیزی به شمار میرفت که در هیچ بخشی از مراسم اسکار نامزد کسب جایزه نشد. به دلیل صحنه‌های آزاردهنده فیلم دیکاپریو طی مراحل تولید کابوس‌های کشتار جمعی دید و استراحت با دوستانش رو نوعی رواندرمانی میدونست. این فیلم با بودجه 80 میلیون دلاریش تونست 295 میلیون دلار فروش کنه و با استقبال خوبی از سوی مردم و منتقدان مواجه شد. Which would be worse? To live as a monster or to die as a good man? دومین فیلم دیکاپریو در سال 2010 اینسپشن یا تلقین به کارگردانی کریستوفر نولان بود که مورد تحسین منتقدان قرار گرفت. داستان فیلم درباره یک دزد حرفه‌ای به نام کاب با نقش آفرینی دیکاپریو جریان داره. کاب در استخراج و جاگذاری افکار مختلف در ذهن افراد گوناگون استاده. زمانی که شخصیت مورد نظر در خواب باشه، کاب میتونه به ناخودآگاه اون نفوذ کنه و افکار اون رو تغییر بده. فیلم تلقین در 8 بخش از جمله بهترین فیلم سال نامزد کسب جایزه اسکار بود که در نهایت در بخش‌های بهترین فیلمبرداری، بهترین تدوین صدا، بهترین صداگذاری و بهترین جلوه‌های تصویری این جایزه رو به خودش اختصاص داد. علاوه بر دیکاپریو، بازیگران دیگه هم برای این نقش در نظر گرفته شده بودند. هرچند کریستوفر نولان دوست داشت لئوناردو این نقش رو بازی بکنه، اما اون احتیاطاً برای زمانی که لئو نقش رو رد کنه یا در دسترس نباشه، دو اسم بزرگ دیگه در ذهن داشت: براد پیت و ویل اسمیت. دیکاپریو در این فیلم بازی خارق‌العاده‌ای رو انجام میده، اما به طور چشمگیرتر اون نقش مهمی در شکل‌دهی فیلمنامه فیلم اینسپشن بازی کرد. قبل از شروع فیلمبرداری دیکاپریو به مدت 2 ماه هر روز با نولان ملاقات میکرد تا درباره کاراکترش صحبت کنه. ملاقات هایی که نهایتاً به نفع نولان تموم شد. کریستوفر نولان در مصاحبه اعتراف کرد بخش زیادی از ایده های دیکاپریو رو در فیلم استفاده کردم. لئو خیلی تحلیلی به مسائل نگاه میکنه، مخصوصاً از نظر شخصیت پردازی. نولان در ادامه میگه لئو کمک‌های خارق‌العاده‌ای به فیلمنامه کرد و واقعاً ما رو به چالش کشید. کاری که اون روی کاراکترش انجام داد باعث شد که فیلم کمتر معمایی باشه و بیشتر داستان شخصیتی باشه که مخاطب بتونه با اون ارتباط برقرار کنه. این فیلم که با بودجه 160 میلیون دلاری ساخته شد، 836 میلیون دلار در سرتاسر جهان فروخت و دومین فیلم پرفروش دیکاپریو شد. دیکاپریو برای بازی در این فیلم با کاهش دستمزدش موافقت کرد و در عوض درصدی از فروش بلیت سینما رو گرفت. لئوناردو دیکاپریو 50 میلیون دلار از این فیلم به دست آورد و به بالاترین دستمزد اون تبدیل شد. در سال 2011 دیکاپریو در فیلم جی ادگار ساخته کلینت ایستوود بازی کرد. این فیلم درباره زندگی اولین رئیس FBI یعنی ادگار هوور هستش که به زندگی خصوصی و همجنسگرایی این شخصیت هم میپردازه. دیکاپریو برای بازی در این نقش با یک مورخ FBI ملاقات کرد و به دفتر کار و خونه ادگار هوور رفت و زندگی شخصی اون رو مطالعه کرد.
این فیلم به خاطر بودجه با مشکل روبرو بود و دیکاپریو تصمیم گرفت از دستمزد خودش چشم‌پوشی کنه. کلینت ایستوود احترام ویژه‌ای برای این بازیگر قائل بود، چون اون به خاطر پول بازی نمی‌کرد و برای اون مهم بود که یک اثر هنری و سینمایی خلق کنه. لئو برای بازی در این فیلم روزی 5 تا 7 ساعت گریم می‌شد تا شبیه یک پسر 20 ساله بشه و بعد شبیه به یک مرد 80 ساله بشه. منتقدان احساس کردن که فیلم در کل فاقد انسجام هستش، اما اجرای دیکاپریو رو تحسین کردن. در سال 2012 این هنرپیشه در فیلم جنگو رها شده که یک فیلم حماسی و وسترن بود بازی کرد. داستان فیلم درباره یک شکارچی جایزه بگیر به نام دکتر شوتس جریان داره که به یک برده سیاه‌پوست به نام جنگو کمک میکنه تا همسرش رو که در اختیار یک فرد بیرحم و ثروتمند به نام کلوین کندی هستش رو نجات بده. فیلم جنگو رها شده این فرصت رو به دیکاپریو داد که برای اولین بار در یک نقش منفی ظاهر بشه. بعد از خوندن فیلمنامه دیکاپریو از میزان نجات پرستی این نقش احساس خوبی نداشت، ولی آقای تارانتینو و همبازی‌هاش اون رو متقاعد کردن که به کارش ادامه بده. خود دیکاپریو بارها در مصاحبه‌اش گفته بود که از پذیرش این نقش به شدت وحشت داشته و از تارانتینو پرسیده بوده که آیا لازمه در این حد جلو برن؟ تارانتینو اما متقاعدش کرد که کاملا این کار لازمه. اگر اون شخصیت معتدل‌تر و معقول‌تر داشته باشه به حقیقت تلخ اون دوران خیانت کرده. درخشان‌ترین سکانس این فیلم سکانس گفتگوی بعد از شام کندی با شولتز و جنگو بود. سکانسی که در اون دیکاپریو دستش رو روی میز میکوبه و گیلاس زیر دستش میشکنه و دستش خونریزی میکنه، اما اون بی توجه به آسیب دیدگیش کارش رو ادامه میده و بازی به شدت درخشانی رو ارائه میده. تارانتینو که بعد از کات دادن متوجه خونریزی دست دیکاپریو میشه، اون سکانس رو هیپنوتیزم کننده خونده بود. دیکاپریو درباره این نقش گفته بود از هر نظر که فکر بکنید از شخصیت کندی متنفرم. اون یکی از وحشتناکترین شخصیت‌هایی بود که تا به امروز با اون روبرو شدم. این فیلم برای دیکاپریو نامزد جایزه گلدن گلوب بهترین بازیگر نقش مکمل مرد رو به دنبال داشت. جنگو رها شده با بودجه 100 میلیون دلاری ساخته شد، اما 425 میلیون دلار در سراسر جهان فروش کرد. در سال 2013 لئوناردو در فیلم عاشقانه و تاریخی گتسبی بزرگ به ایفای نقش پرداخت. این فیلم توسط باز لورمن کارگردانی شده بود که بر اساس رمانی به همین نام نوشته اسکات فیتزجرالد ساخته شد. این دومین همکاری باز لورمن و دیکاپریو بعد از فیلم رومئو و جولیت بود و لئوناردو دوباره با توبی مک‌گوایر همبازی شد. داستان این فیلم با شخصیتی به نام نیک آغاز میشه که یکی از سربازان حاضر در جنگ جهانی اول بوده و در یک بیمارستان روانی تحت درمانه. اون برای دکترش داستان شخصی به نام جی گتسبی رو تعریف میکنه و همین داستان‌ها روند اصلی داستان فیلم رو شکل میده. Girl like this. You shut up! Shut up! Shut up! نظر منتقدان نسبت به فیلم گتسبی بزرگ ضد و نقیض بود. این فیلم به خاطر سبک بصری، کارگردانی، فیلمنامه، اجراها و موسیقی هم مورد تحسین و هم مورد انتقاد قرار گرفت. اما بازی دیکاپریو مثل همیشه مورد ستایش قرار گرفت. منتقدان معتقد بودند بازی لئوناردو سرسخت، آسیب پذیر، احساس برانگیز، بامزه، فریب دهنده و انسانی بود. تماشاگران بازخورد مثبت‌تری داشتند و نوه فیتزجرالد فیلم رو تحسین کرد. این فیلم در مراسم اسکار برنده جایزه بهترین طراحی لباس و بهترین طراحی صحنه شد و تونست 353 میلیون دلار در گیشه فروش کنه. در همین سال 2013 دیکاپریو در فیلم گرگ وال استریت برای 5مین بار با آقای اسکورسیزی همکاری کرد. جردن بلفورد یکی از دلالان سابق سهام در آمریکاست که به دلیل کلاهبرداری به 22 ماه زندان محکوم شد و تونست با فریب دادن مردم برای خرید سهام با ریسک بالا ثروت زیادی رو کسب کنه. در این فیلم لئوناردو دیکاپریو نه تنها بازیگر شخصیت اصلی فیلم بلکه به عنوان تهیه کننده این فیلم هم در مراحل ساخت اون حضور داشت. دیکاپریو مثل بسیاری از فیلم‌های خودش باید در نقش یک شخصیت حقیقی به ایفای نقش می‌پرداخت.
و برای اینکه بتونه به بهترین شکل ممکن این کار رو انجام بده شخصا به دیدن جردن بلفورد رفت. بلفورد تمام جزئیات رفتاری خودش رو در زمانی که تحت تاثیر مواد مخدر بود در اختیار دیکاپریو قرار داد و حتی سکانسی که دیکاپریو به صورت سینه‌خیز تا ماشین میره رو برای اون شبیه سازی کرد. The tingle phase and went straight to the drool phase. These little bastards were so strong, I discovered a whole new phase. دیکاپریو نامزد اسکار شد اما قافیه رو به متیو مکانهی برای بازی در فیلم باشگاه خریداران دالاس باخت. این فیلم نقدهای مثبتی از سوی منتقدان دریافت کرد و نامزد جایزه اسکار شد که نتونست این جایزه رو به دست بیاره، ولی در مراسم گلدن گلوب لئو تونست برای بار دوم برنده جایزه گلدن گلوب و بهترین بازیگر مرد فیلم موزیکال کمدی بشه. لئوناردو دیکاپریو از سال 1998 تا کنون همواره برای حفظ محیط زیست تلاش کرده و در بنیادی که با نام اون راه اندازی شد فعالیت میکنه. اون در سال 2014 برای ایجاد و گسترش مناطق حفاظت شده دریایی و همچنین متوقف کردن صید غیرقانونی در دریاها 2 میلیون دلار کمک کرد و مجموع کمک‌های مالی اون در این زمینه به بیش از 3 میلیون دلار میرسه. در سال 2008 اون یک جزیره کوچیک خرید و استراحتگاهی در اون ساخت که برای محیط زیست هیچ آسیبی نداشته باشه. علاوه بر این دیکاپریو در شرکتی سرمایه گذاری کرده که عاشق طبیعت وحشی هستش و کشت مصنوعی غذاهای دریایی رو تشویق میکنه. در سال 2014 لئو سفیر صلح سازمان ملل متحد شد و نماینده این سازمان در امور تغییرات جوی شد. دیکاپریو سالهاست که از ماشین تویوتا پریوس استفاده میکنه که یک خودرو برقی هستش و از هواپیماهای شخصی استفاده نمیکنه. در سال 2015 یکی از بهترین فیلم‌های دیکاپریو اکران شد. فیلم از گور برخاسته درباره مردی به نام هیوگلس جریان داره که در سال 1823 مورد حمله یک خرس وحشی قرار گرفت و همراهانش به این دلیل که فکر می‌کردن اون شانسی برای زنده موندن نداره اون رو به امان خدا رها کردن. با این حال هیوگلس تسلیم طبیعت نشد و تونست خودش رو به هر زحمتی که بود زنده نگه داره. در سال 2013 ایناریتو کارگردان این فیلم پیشنهاد رسمی خودش رو به لئوناردو دیکاپریو ارائه کرد تا در این فیلم به نقش آفرینی بپردازه، ولی دیکاپریو با رد پیشنهاد ایناریتو تصمیم گرفت در فیلم گرگ وال استریت حضور پیدا کنه، اما در نهایت این بازیگر پیشنهاد این کارگردان رو قبول کرد. در یکی از سکانس‌های فیلم شاهد این موضوع هستیم که شخصیت هیوگلس از گشنگی کبد خام یک گاومیش رو میخوره. در ابتدا قرار بود یک شیرینی سفارشی که به شکل کبد اون حیوان تهیه شده بود رو جلوی دوربین بخوره، ولی در نهایت به طور واقعی این کار رو انجام داد. با این حال دیکاپریو به این دلیل که گیاهخوار هستش بعدها از انجام این کار ابراز پشیمونی کرد و گفت دیگه هیچ وقت این کار رو تکرار نخواهد کرد. از گور برخاسته نخستین فیلمی به شمار میره که لئوناردو دیکاپریو نقش شخصیتی رو ایفا میکنه که دیالوگ‌های زیادی نداره. دیکاپریو درباره این موضوع در مصاحبه گفته بود نقشی که در این فیلم بر عهده داشتم نسبت به سایر نقش‌های قبلی من بسیار متفاوت بود. تمام شخصیت‌های قبلی من در سایر فیلم‌ها دیالوگ‌های زیادی نداشتن، ولی در این فیلم باید بدون به زبون آوردن جملات زیاد احساسات هیوگلس رو به تصویر می‌کشیدم و این موضوع چالش جدید و هیجان انگیزی برای من قلمداد می‌شد. خوشحالم که تونستم مخاطبان این فیلم رو بدون دیالوگ‌های زیاد با داستان هیوگلس همراه کنم. دیکاپریو درباره شرایط آب و هوایی در زمان فیلمبرداری گفت به لحاظ فیزیکی برای همه شرایط بسیار سختی بود. ناچار بودیم به همراه چنین گروه سازنده عظیمی به دور افتاده ترین نقاط ممکن بریم. پر دردسرترین فیلمی بود که تا امروز در اون بازی کردم. صبر و تحملی که مجبور بودیم از خودمون نشون بدیم روی پرده سینما به مراتب عیان‌تره. لئوناردو در ادامه میگه فیلمنامه رو 2 بار خوندم و 2 بار با ایناریتو قرار ملاقات گذاشتم و تصمیم گرفتم بیشتر از این که بازی در این فیلم رو یک تعهد سینمایی بدونم اون رو به عنوان آغاز فصل جدیدی از زندگیم در نظر بگیرم، چون به معنای واقعی کلمه برای خودش حماسه‌ای بود. اما سخت‌ترین قسمت بازی در این فیلم برای دیکاپریو کجا بود؟ دیکاپریو در ادامه میگه دشوارترین کار برای من این بود که وارد رودخانه یخزده بشم و بعد بخوام خودم رو بیرون بکشم.
چون پوست گوزن به تن داشتم و یک خز خرس پوشیده بودم که وقتی خیس می شدن وزنشون به 45 کیلو می رسید. اما زحمات دیکاپریو بی نتیجه نموند و ایشون بعد از سالها سعی و تلاش بالاخره تونست برای بازی در فیلم روننت جایزه اسکار رو به خونه ببره. جالب بدونید پیام تبریک به لئوناردو در توییتر رکورد بیشترین پیام اختصاصی رو شکست و به مرز 2 میلیون رسید و همچنین در اکثر نقاط کشورهای مختلف پس از دریافت جایزه اسکار توسط این هنرپیشه همه دست به خوشحالی و شادی زدن. از گور برخواسته در گیشه هم موفق بود و با بودجه 135 میلیون دلاریش تونست فروش بسیار خوبی معادل با 540 میلیون دلار رو در گیشه ها تجربه کنه. در سال 2017 این بازیگر با دخترخوانده آلپاچینو کامیلا مورون آشنا شد. این زوج سعی می‌کردن رابطه خودشون رو مخفی نگه دارن و برای مدت طولانی در مراسم رسمی ظاهر نمی‌شدن. جدیدترین دختری هم که وارد زندگی لئو شده خانم ویتوریا چرتی هستن که یک مدل ایتالیاییه و با برندهای مشهوری مثل دولچه گابانا، ورساچه، شانل همکاری میکنه. همونطور که همتون میدونید دیکاپریو علاقه زیادی به رابطه با دختره زیر 25 سال داره. حالا چرا فقط دنبال دختره زیر 25 سال هستش؟ چون دخترها تا سن 25 سالگی زیاد دنبال ازدواج نیستن و به خاطر همین مسئله لئوناردو رو زیاد تحت فشار نمیذارن. دیکاپریو در مصاحبه‌ای درباره ازدواج کردنش گفته بوده واقعیت اینه که وقتی قرار باشه اتفاق بیفته میفته. من اجازه میدم به طور طبیعی این اتفاق بیفته. در سال 2019 دیکاپریو تهیه کنندگی و گویندگی مستند گرمایش جهانی رو بر عهده داشت و پس از 4 سال دوری از بازیگری با فیلم روزی روزگاری در هالیوود به سینماها برگشت. این فیلم توسط تارانتینو کارگردانی شده بود و دیکاپریو با براد پیت و آلپاچینو همبازی شد. لئوناردو با بازی چشم نواز خودش در نقش بازیگری معروف به نام ریک دالتون که در حال افوله به خوبی اتفاقات و داستانهای اون دوران رو به ما نشون میده. نه تنها دیکاپریو بلکه در کنار اون براد پیت در نقش بدلکار و دوست صمیمی اون به بهترین شکل ممکن جزئیات و مشکلات این صنعت بزرگ رو به تصویر میکشه. مشکلاتی مانند بالا رفتن سن بازیگران معروف و از طرفی مشکلات بازیگرانی که با آرزوهای بزرگ وارد هالیوود میشن. دیکاپریو و پیت برای کمک به تأمین بودجه فیلم با کاهش دستمزدشون موافقت کردند. دیکاپریو علاقه داشت با براد پیت همکاری کنه و تارانتینو اون رو هیجان انگیزترین زوج پس از رابرت ردفورد و پل نیومن توصیف کرد. لئوناردو برای بازی در فیلم روزی روزگاری در هالیوود نامزد دریافت جوایز اسکار، گلدن گلوب و بفتای بهترین بازیگر مرد شد و این فیلم بیش از 370 میلیون دلار در گیشه فروش کرد. در سال 2021 فیلم آخرالزمانی و کمدی سیاه بالا رو نگاه نکن اکران شد. این فیلم به کارگردانی آدم مکی بود و دیکاپریو نقش یک ستاره شناس رو داره که در تلاش هستش تا به مردم هشدار بده که یک ستاره دنباله‌دار در حال برخورد به زمین هستش. این فیلم نقدهای متفاوتی به دست آورد و در گیشه شکست خورد اما در مراسم گلدن گلوب نامزد 4 جایزه شد. در ادامه دیکاپریو در سال 2021 در نقش اصلی درام جنایی قاتلان ماه گل دوباره با اسکورسیزی همکاری کرد. داستان این فیلم به قتل‌های اوکلاهاما طی دهه 1920 می‌پردازه که پس از کشف نفت در زمین‌های قبیله‌ای رخ داد. در این فیلم دیکاپریو با رابرت دنیرو همبازی شد و نقش ارنست بوکهارت یک جوان از جنگ برگشته رو داره که قصد داره به خونه برگرده و برای خودش یک زندگی موفق بسازه. اما هرچی جلوتر میره طمع و حرصش بیشتر میشه و دست به جنایت‌های مخوفی میزنه. No, that's crazy, Ernest. I love money. I love money. Turn that card over. Boom. Yeah. Hell yeah. منتقدان این فیلم رو تحسین کردن ولی قاتلان ماه گل در گیشه شکست خورد و با بودجه 200 میلیون دلاریش فقط 156 میلیون دلار فروش کرد.
جدیدترین فیلم دیکاپریو که قراره در سال 2025 اکران بشه، فیلم نبرد بکتن کراس خواهد بود به کارگردانی پل توماس اندرسون. بودجه این فیلم 140 میلیون دلار بوده و گفته میشه که دیکاپریو حدود 20 میلیون دلار برای حضور در این فیلم دستمزد دریافت کرده. لئوناردو دیکاپریو تا سال 2024 و در سن 49 سالگی در حدود 40 فیلم و مستند حضور داشته و تونست برنده 1 جایزه اسکار و 3 جایزه گلدن گلوب بشه. دیکاپریو بارها در فهرست بازیگرانی با بیشترین دستمزد قرار گرفته و در سال 2016 نام این هنرپیشه در فهرست 100 شخص تاثیرگذار در مجله تایم قرار گرفت و در نظرسنجی مجله امپایر به عنوان یکی از 50 بازیگر برتر تاریخ سینما انتخاب شد. اون یکی از بهترین هنرپیشه‌های نسل خودش محسوب میشه و برای نقش‌هاش فداکاری میکنه تا بتونه اون نقش رو به بهترین شکل به تصویر بکشه. رفقا پیشنهاد میکنم که حتما بیوگرافی براد پیت هم تماشا بکنید. زندگی ایشون هم پر از چالش‌های متفاوتی بوده. دیگه همین دیگه. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.